هم دکتر، فرسودگی شغلی به چه معنایی هست؟ فرسودگی شغلی 3 تا نشونه داره. نشونه اولش اینه که کلاً مدیر بی انرژی میشه، سطح انرژیش میاد پایین، حتی بعد از استراحت به خودش میده، حتی سفر میره ولی باز هم انرژیش پایینه. این یکی از نشونه هاشه که خیلی فرسودگی به صورت سرد و خاموش به سمت مدیران میاد بدون صدا و آروم. دومین نشونهش اینه که مدیران نسبت به چالش ها و موفقیت های سازمان خودشون و تیم خودشون بی تفاوت میشن، نه نسبت به موفقیت های خودش، نه نسبت به افت و خیز خودش، به هیچ کدوم از اینا هیچ انرژی خاصی از خودش نشون نمیده. و سومین موردی که میتونه توی زمینه فرسودگی شغلی باشه اینه که من همه چالش ها رو بخوام خودم حل کنم، خودم به سمت و سوی همه برنامه ها و چالش های تیم برم. و بهترین مسیر اینجاست که بتونیم از کوچ استفاده کنیم. مدیرانی که از کوچ یا تخصص های حرفه‌ای کمک نمیگیرن دچار فرسودگی شغلی میشن. فرسودگی خیلی آرام و بی صدا روی لبه تیغ مدیران رو حرکت میده و دچار فشار روانی اونها میشه.